سلام درود میگم خدمت شما دوست گرامی. در خدمت شما هستم با یکی دیگر از جلسات آموزش تلوین CSS. توی جلسه گذشته ما در مورد مارجین پدینگ به صورت مفصل و جامع بچه‌ها صحبت کردیم. اگه اون جلسه رو ندیدید حتما برید اون جلسه رو ببینید که در ادامه اون جلسه با هم دیگه می‌خوایم بریم سراغ قسمت اسپیس بیتبین که یک مبحث بسیار بسیار مهم و کاربردی بچه‌ها حتما با دقت بالا و با انرژی بالا این جلسه رو ببینید که خیلی خیلی توی پروژه ها میتونه براتون کمک کنه این مبحث. بچه اگه این ویدیو رو لایکش نکردید همین الان ویدیو رو لایکش کنید. داخل کانال ما اگه سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب بکنید و زنگوله رو هم بذارید رو حالت آل. بچه حتما این ویدیوهایی که این آموزش هایی که من براتون قرار میدم حتما حمایت بکنید و هر گونه نظر، انتقاد و پیشنهادی هم داشته باشید حتما داخل نظرات برای من بنویسید. نظرات و پیشنهادات شما برای من خیلی کمک میکنه تا آموزش های بهتر با کیفیت تری براتون آماده کنم. خب از این قسمت من مرورگرم رو بازش میکنم و یک نکته بسیار بسیار مهم بچه‌ها، من تمامی فایل های تمرین داخل کانال تلگرام قرار میدم. اگه عضو کانال تلگرام ما نشدید حتما عضو کانال بشید، چون هر گونه آموزشی فایلی که بخوام داخل کانال قرار بدم از طریق تلگرام اطلاع رسانی میکنم. خب از این قسمت telvinCSS.com رو بازش کنیم. در مورد صفحات اصلی به صورت کامل و مفصل صحبت کردیم. اگه جلسه اول ندیدید که آموزش نصب و راه اندازی تلوین CSS بود، اون جلسه حتما ببینید که توی این جلسات به مشکل بر نخورید. ما کلی تقریبا 13-14 جلسه بچه آموزش ضبط کردیم. اگه اون جلسات رو ندیدید اول اون جلسات رو برید ببینید که جلسات بسیار بسیار مهم و کاربردی بود. خب ما پدینگ صحبت کردیم، مارجین هم صحبت کردیم. مارجین صحبت کردیم گفتیم از بالا و پایین می‌خوایم ارتفاع براش فاصله بدیم. خب تو این جلسه در مورد اسپیس بیتوین ما هم دیگه صحبت کنیم. خب من از این قسمت نرم افزار VS کدمو بازش میکنم و ترمینالم از این قسمت روی نیو ترمینال میزنم. ما داخل پکیج جیسون بچه این دستورا قبلا توی جلسات اولیه نوشتیم. خب این قسمت خیلی راحت میگم شما لطف کن npm run بیدا بزن تا این بیاد بیلدشو برای من بگیره. خب یکی دیگه داریم، اینا دیلیتش میکنم از این قسمت. خب تا این میخواد برای من واچ بگیره. خب اوکی. خب از این قسمت هم HTML اما بازش میکنم. این قسمت میخوام کارامو شروع کنم. یه دونه دیو ایجاد میکنم بچه‌ها با کلاس کانتینر. بچه‌ها ما در مورد کانتینر به صورت کامل و مفصل صحبت کردیم. امیدوارم این جلسات رو ببینید. خب من میخوام این المانم رو میخوام وسط قرار بدم. برای اینکه وسط قرار بدم توی جلسه گذشته دیگه در مورد این صحبت کردیم، گفتیم که روی MX Auto قرار بدیم میاد وسط قرار میگیره. خب داخل اینجا میخوام چیکار کنم؟ بعد اینکه کانتینر ایجاد کردیم میخوام داخل اینجا چند تا دونه دیو ایجاد کنم با کلاس های فرض یه دونه عرض براش میدم. عرضش رو میتونم 24 میتونیم براش در نظر بگیریم. یه دونه ارتفاع و اینم میذارم روی 24. یه دونه BG داش فرض مثال گرین 500 براش در نظر بگیریم. کنترل دی بگیرم چند تا کپی برام هم ایجاد بشه. اینو میذارم روی رد به این صورت و اینم میذارم روی بلو. در مورد رنگ ها بچه به صورت کامل صحبت کردیم. اگه من اینا رو توضیحاتش نمیدم، فرض مثال عرض ارتفاع رو دارم این قسمت توضیح نمیدم، اینا رو به صورت مفصل ما آموزش شد دادیم. اینا در نظر داشته باشین. خب از این قسمت هم خیلی راحت روی گو لایو کلیک میکنم این بیاد برای من اجرا بشه. خب ببینید بچه من این قسمت الان 3 تا دونه باکس به این صورت دارم. خب 3 تا دونه باکس هم به این صورت میخوام ایجاد کنم. دوباره از این کانتینرم یه کپی میگیرم میام داخل اینجا. تو مرحله اول برای این یه دونه mt-5 میدم که 20 پیکسل از بالا برای من فاصله داشته باشه و بچه دیسپلیش هم میذارم روی فلکس. در مورد فلکس ما صحبت نکردیم، فقط همینا بدونید که این الان دیسپلیش هست فلکس که میخوام به این صورت باکس هم چیده بشه. خب من برای این باکس هام فرض مثال من کلی باکس دارم که داخل قالبم چیدم. اینا رو میخوام برای این فرض مثال بگم از بالا 20 پیکسل فاصله داشته باشه، این باکس پایینی هم از این 20 پیکسل فاصله داشته باشه. خب به صورت عمومی میومدیم چیکار میکردیم؟ میگفتیم mt-5. خب برای اینم میگفتیم mt-5. اگه ما باکس فرض مثلا 100 تا دونه داشته باشیم باید همین کلاس ها رو براش اضافه کنیم. برای اینم میخوام امرایت براش بدم، بگم mr اینم 5 باشه. خب
برای باکس بعدی هم MR-5 قرار بدم، خب اینا قاعدتا فاصله هاشون رو میگیرم و به این صورت میاد برای من ایجاد بشه. اصلا کار سختی بود. اگه بچه باکس ما خیلی خیلی زیاد بشه این واقعا سخته. موقعی که فرض مثال من میخوام اینا فرض کنیم هر کدومش یک باکس محصولاتمه، میخوام از اینا فاصله بدم، فقط بگم برای پرنتش این کار بکنم. این موقع میاد قسمت اسپیس بیتوین میاد به کمک حال ما، میگه شما فقط این کلاس مورد نظرت رو به اون عدد مورد نظرت داخل پرنتش قرار بده و این کار رو من خودم برات انجام میدم. خب به چه صورت؟ خیلی راحت من از این دوباره از قسمت بالایی میتونم یه کپی بگیرم، کنترل وی، تو مرحله اولیه یه دونه MT5 بزنم که از بالای فاصله ای داشته باشه، میام این MT ها رو ازش میگیرم بچه. خب MT و MT. خب قاعدتا اگه من بیام الان داخل اینجا اینش فاصله با هم دیگه ندارم، ببینین با هم دیگه چسبیدن. اگه میخواین از قسمت بالا فاصله بدین خیلی راحت اسپیس داش وای براش میدین بچه‌ها. میخواین از طرف لفت و رایت فاصله داشته باشه فقط میاین اسپیس ایکس قرار میدین. خب این قسمت فقط مارجین لفت برای ما قرار دادن، ما مارجین رایت هم میتونیم برای این فاصله بدیم، حالا در ادامه آموزش براتون میگم. خب من میخوام از بالا فاصله بدم دیگه، پس ام وای نیاز دارم. پس من این قسمت بالا برای پرنتش بچه‌ها خیلی راحت میگم اسپیس وای این قسمت قرار بدم، بگم آقا شما لطف کن اینا 5 برای من قرار بده که معادل 20 پیکسل میشه. خیلی راحت اگه بیام داخل اینجا ببین هر کدومش 5 پیکسل فاصله داره. حالا من هر چی بیام داخل اینجا فرض مثال دوباره از این یه کپی بگیرم بگم داخل اینجا شما اینا قرار بده، حالا همه اون باکس ها میاد 20 پیکسل 20 پیکسل فاصله دارن. به همین راحتی بچه فقط با قرار دادن یک کدی به نام اسپیس داش وای داش فرض مثال اون عدد مورد نظر، عدداش هم که مشخصه. توی جلسات گذشته ما در مورد این عددها به صورت کامل و ریز به ریز صحبت کردیم که تا 96 داره که معادل 384 پیکسل هست. خب در این جهت میتونیم به چه صورت انجام بدیم؟ در این جهت هم خیلی راحته دیگه بچه‌ها. فقط من دوباره از این چون فلکس هست این کپی میگیرم میام داخل اینجا کنترل وی میگم شما لطف کن یه دونه اسپیس ایکس فرض مثال 5 برای من قرار بده. امرایت ها رو دیگه نیازی ندارم، خیلی راحت میگم به این پرنتش میگم شما لطف کن هر باکسی که داخل اینجا قرار داده شده از طرف راست برای من 20 پیکسل 20 پیکسل فاصله بده. به همین راحتی میاد برای ما انجام میده. اگه میخواین یه پیکسل بچه‌ها براش فاصله بدین از اسپیس داش ایکس داش پیکسل بیاین ازش استفاده کنین که معادل 1 پیکسل هست، به جهت پایین جهت بالا هم به همین صورت هست. اگه میخواین بچه‌ها فرض مثال میام من داخل اینجا اینا را به این صورت یک کپی از این بگیرم، مابقیش یک کامنتی براتون بکنم چون خیلی شلوغ نشه اینجا کامنتش کنم به این صورت و این قسمت پایین بیام اینا قرار بدم. فرض مثال ما راست چینیم، درسته؟ راست چینا رو به چه صورت انجام بدیم؟ خیلی راحت میام داخل اینجا میگم RTL به این صورت قرار بدم دیگه قاعدتا راست چین میشه. میاد داخل اینجا الان این فاصله داره اما این فاصله نداره. این مشکل رو به چه صورت باید رفع کنیم؟ اینم تلوین CSS خیلی راحت اینا اومده برای ما این مشکل رو برطرف کرده. گفته اگه در جهت تاپ میخوای بیا شما لطف کن اسپیس وای ریورس برای من قرار بده. اگه میخوای در جهت راست و چپت میخوای این کار رو انجام بدی شما خیلی راحت بیا لطفا این اسپیس داش ایکس داش ریورس برای من قرار بده. خب من میام داخل اینجا قسمت پایین میام، خب میگم شما لطف کن یه دونه اسپیس ریورس برای من قرار بده در جهت ایکس بچه‌ها. در جهت ایکس اگه قرار بدم بیام داخل اینجا ببینید الان اینا فاصله داره. به همین راحتی میتونین در جهت‌های راستچین بیاین از این استفاده بکنید که حتما اگه جهتتون راستچین باشه میخواین اگه فاصله بدین حتما به این صورت استفاده کنید. اگه میخواین به صورت باتن باشه فرض مثال محتوا این باکس های ما چسبیده باشن پایین میتونید از این استفاده کنید. اینو دیگه بچه خودتون به اون تمرین جهت وای اینو خودتون لطفاً انجام بدید، اون باکساتون رو بفرستید قسمت پایین بچسبه و بعد میتونید خیلی راحت از این استفاده بکنید در صورتی که فاصله میخواین بهش بدین. خب اگه قسمت پایینم بیایم ببینیم میگه میخواین اگه اون بچه ها که چلدرین قسمت برامون زده گفته اگه میخواین فاصله بین هم داشته باشه شما لطف کن
این کلاس فلکس و اسپیسش رو در جهت x برای من قرار بده. اگر به صورت این جهت باشه شما لطف کن اینا به صورت فلکسش رو به صورت کل قرار داده، چون ما در مورد فلکس با هم صحبت نکردیم به خاطر همینم فعلا من این توضیحاتش نمیدم، فقط اومدم از قسمت دایرکشن اینا استفاده کردم که به این صورت بتونیم از این استفاده بکنیم. خب این قسمت هم که همون قسمت اسپیس ایکس ریورز رو برام قرار داده، گفت اگه میخوای این قسمت رو از اینجا فاصله داشته باشن شما لطف کن اینا اسپیس ایکسش رو روی ریورز قرار بده تا این قسمت که الان به صورت لفت بود این بیاد به صورت رایت بشه و از قسمت رایتش فاصله برای این ایجاد بکنه. و اینا رو خیلی راحت شما میتونید بچا به صورت منها هم ازش استفاده بکنیم. به چه صورت؟ بیام از این قسمت من اینو کپی بگیرم، کنترل وی بگم امتی هم که داره و راست هم هست. الان میگم آقا شما لطف کن اینا یه دونه منها براش در نظر بگیر. اینا من کامنتش میکنم و این قسمت هم RTLش رو بردارم تا مشخص بشه و این هم دیگه نیازی نداریم چون اینا دیگه الان ما به صورت لفت هست دیگه، درسته؟ لفت تو رایت هست. حالا ببین اینا تو هم رفته بچا، چون ما گفتیم منها براش قرار دادیم، چون خیلی راحت میتونین از این منهاش هم استفاده بکنیم. اگه قسمت پایین بیایم که فلکس رفت، در مورد فلکس صحبت نکردم چون اینا از این میگذرم بچا، توی جلساتش به صورت مفصل در مورد فلکس هم صحبت خواهیم کرد. خب گفته شما خیلی راحت میتونین توسط هابر هم از این استفاده بکنین. به چه صورت؟ میام من از این یک کپی بگیرم، میام این قسمت پایین کنترل وی این منها رو ازش بگیرم، بگم آقا شما در این حالت پنجه موقعی که هابر شد، شما موقعی که چی هابر شد بچه؟ این کانتینر هابر شد. این دقت داشته باشید. میگم اسپیسش کن لطفاً در جهت x، اینو فرض مثال بذار روی 8. خیلی راحت میام داخل اینجا، ببینید الان در حالت عادی 20 پیکسل، اگه بیام روی اینجا 8 میشه. ببینید به این زیبایی میتونین از هابر ها بیاین استفاده بکنین. این اسپیس ها رو بچه داخل مدیا کوئری ها میتونید ازش استفاده بکنین. خب یک مثالی هم برای این بزنیم، کپی میگم بیا شما قسمت پایین، میگم آقا هابر نمیخوام، در حالت عادی 20 پیکسل باشه. خب در حالت که داخل مدیا کوئری هست، فرض مثال داخل MD بچه اگه جلسات بریک پوینت رو ندیدید، فرض مثال MD LG اینا رو که دارم من میگم، اون جلسه رو حتما برید ببینید، جلسه بسیار بسیار مهمه، به خصوص اگه میخواین قالبتون رو ریسپانسیو طراحی کنید. خب من MD رو قرار میدم، میگم اسپیس، میگم در جهت X آقا اینو بشه 40 پیکسل موقعی که داخل داخل MD هست، یعنی از 768 به بالا هست. میام داخل اینجا بیام ریفرش انجام بدم. خب ببین الان 40 پیکسل داره. بیام این اسپکت بزنم تا اینا ریسپانسیو بشه، چک کنیم. الان بچه‌ها ببینید 20 پیکسل هست. خب چرا؟ چون از 768 به پایینه. اگه برسه به 768 پیکسل این میشه 40 پیکسل. به همین راحتی شما داخل مدیا کوئری هم از اینا میتونید استفاده کنید. یه بحث دیگه داره که در مورد اسپیسینگ به صورت کامل صحبت کردیم. اگه میخواین فقط اسپیس ها باشه میتونید داخل تلوین کانفیگتون بیاین از این استفاده کنید. فرض مثلا یه عددی هست که من داخل این اعدادها دوست ندارم، پیدا نکردم، خیلی راحت خودتون میتونید اون عدد مورد نظرتون رو داخل کانفیگ قرار بدید. بیام داخل اینجا داخل کازمه، خیلی راحت بچه همینو کپی کنید یا میتونید همینجا این قسمت اسپیسش رو کپی کنید داخل اکستند، موقعی که میخوایم تلویندمون رو گسترشش بدیم. بیام داخل تلوین کانفیگ هم میام داخل اکستند. اگه بچه داخل تم قرار بدید پیش‌فرض تلوین رو به صورت کامل شما میپرونید، اینا دقت داشته باشید. خیلی راحت اینجا اسپیس رو پیستش میکنم، میگم داخل اینجا شما لطف کن یه عددی میخوام براش در نظر، یه اسمی تو مرحله اولیه اسم براش در نظر میگیرید. فرض مثال من یه 100 پیکسل براش در نظر، فرض مثال میگم اگر این 100 پیکسل رو براش در نظر گرفتم شما لطف کن اینا بذار روی 100 پیکسل. این اسم بچه‌ها، این عدد مشخص میکنه چه اندازه است و این اسمشه. هر اسمی که دوست داشتید میتونید قرار بدید. فرض مثال من میگم یاسین، به این صورت اینو قرار بدم با 100 پیکسل برای من ایجاد بشه. من دوباره از این کپی بگیرم، کنترل وی این قسمت اون مدیا کوئری رو اینجا برش داریم دیگه، فعلا نیازی نداریم. این قسمت بچه اسپیس x یا y هیچ فرقی نمیکنه، اینجا قرار میدیم. فرض مثال من میخوام یاسین رو اینجا قرار بدم. الان اگه من این یاسین رو اینجا قرار بدم من انتظار دارم اینجا این باید 100 پیکسل از هم دیگه فاصله داشته. به همین راحتی میتونید از این
استفاده بکنید. حالا هر عددی، فرض مثال اینجا فقط هم یه عدد نمیتونید، دوست داری شما خیلی عدد بذارید. فرض مثال یه دونه این قسمت قرار میدید، فرض مثال این قسمت میذارید نمیدونم وب پیکسل فرض مثال، حالا 2 نقطه فرض مثال اینجا اینو میذارم 25 پیکسل. به این صورت میتونید کاما بذارید و شروع کنید و هر عددی که دوست داشتین قسمت میتونید قرار بدید. این هم در نظر داشته باشین. یه بحث دیگه هم داره، میگه به این صورت هم به صورت ولیو هم میتونی براش فاس بدی، یعنی داخل براکت باز و بسته داخل نیازی داخل کانفیگ بیای. داخل کانفیگ کی میایم ما؟ فرض مثال من از این عدد 100 پیکسل خیلی میخوام استفاده کنم، بعد میام داخل کانفیگ اینا قرار میدم یه اسمی براش در نظر میگیرم و میام داخل پروژه ازش استفاده میکنم. در صورتی که میخواین یه بار ازش استفاده کنید خیلی راحت این قسمت کپی کنترل وی، اینجا اینا قرارش میدید داش ایکس یا داش وای قرار میده، بچه هیچ فرقی نمیکنه چه از نظر تاپی و چه از نظر رایتی. و همین راحت داخل اینجا خیلی راحت براکت و باز و بسته قرار میدید. داخل اینجا فرض مثال من میگم 150 پیکسل برای من در نظر بگیر، بیام داخل اینجا ببین الان 150 پیکسل رو برای من در نظر گرفته. خب بچه اگه تا الان این ویدیو رو دیدید، اگه ویدیو ما رو لایک نکردید حتما لایکش کنید. بچه چرا میگم این ویدیو رو لایک کنید؟ این ویدیو اگه هرچی بیشتر لایک بخوره بیشتر دیده میشه و بیشتر خیلی اون عزیزان که میخوان تلوین CSS یاد بگیرن اون میتونن از این آموزش استفاده بکنن. اگه داخل کانال ما سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب بکنید. فایل تمرینم بچه اسمش روی صفحه دارید مشاهده میکنید. میتونید داخل کانال عضو بشید و از داخل کانال تلگرام هر جلسه که من قرار دادم فایل تمرینش هم داخل کانال تلگرام قرار میدم، اسمش هم روی صفحه دیگه مشاهده میکنید. میتونید از داخل کانال تلگرام ما دانلودش بکنید. امیدوارم که این جلسه از آموزشم براتون مفید بوده باشه. هر گونه نظر، انتقاد، پیشنهادی داشته باشید حتما داخل کامنت ها برام بنویسید. من کامنت های شما رو بچه‌ها دونه به دونه خودم میرم میخونم و اگر سوالی پرسیده حتما جوابش رو میدم و اگر انتقادم کرده باشه به جون دل میپذیرم و سعی میکنم توی جلسات آینده اونو اصلاحش بکنم. پس تا جلسه آینده شما عزیزان میسپارم به خداوند یکتا. خداوند یار و نگهدار شما.